So let's begin by reading chapter 10 and seeing if we can identify who this strong angel is in verses 1 and 2. خب بیایید باب 10 رو آغاز کنیم و ببینیم که آیا میتونیم متوجه بشیم که این فرشته نیرومند در آیات 1 و 2 کیست؟ باب 10 آیات 1 و 2 رو میخونم. آنگاه دیدم فرشته نیرومند دیگری از آسمان فرود میآمد که ردایی از ابر در بر داشت و رنگین کمانی بر فراز سر. چهرهش مانند خورشید بود و پاهایش چون ستونهای آتش. توماری کوچک و گشوده در دست داشت. پای راست در دریا نهاد و پای چپ بر خشکی. This is not the first time we've seen a strong angel coming down from heaven. نخستین بار نیست که شاهد فرود اومدن فرشته نیرومند از آسمان هستیم. In chapter 5 verse 2 we see the first time we see the strong angel. در باب 5 اولین بار بود که این فرشته نیرومند رو ملاقات کردیم. Both of these angels, the one in chapter 5 verse 2 and then here in verse 3, cry out with a loud voice. و اینجا در باب 10 آیه 1 و 2 مشاهدهشون می‌کنیم و هر دوی این فرشتگان با صدایی بلند صحبت می‌کنند. Some people believe this angel in chapter 10 is actually the person of Christ himself. برخی بر این باور هستند که این فرشته در باب 10 خود شخص عیسی مسیح. And others identify him as the angel of the Lord, which is an Old Testament reference to the way God shows his presence to his people. برخی دیگر بر این باور هستند که این فرشته خداوند هست که در عهد عتیق خدا از طریق او خودش رو آشکار میکرد. And when you can look up these references of the angel of the Lord, there's lots of them in the Old Testament. در عهد عتیق موارد بسیاری وجود داره که در رابطه با فرشته خداوند صحبت میکنه. Genesis 16, پیدایش 16, Genesis 22. پیدایش 22. In Exodus we get the angel of the Lord in chapter 3 and in chapter 14. در باب‌های 3 و 14 خروج او رو میبینیم. In Judges 2, در داوران باب 2. Judges 6, when the angel of the Lord came and confronted Joshua before the battle of Jericho. در باب 6 داوران وقتی که فرشته خداوند میاد و یوشع رو توبیخ میکنه قبل از جنگ با اریحا. So there's lots of references to this موارد angel of the Lord. بسیاری در رابطه با فرشته خداوند در عهد عتیق وجود داره. So there are a lot of people that think that this angel is a reference to this same kind of thing, the angel of the Lord. برخی پس بر این باور هستن که اشاره‌ای که اینجا میشه به این فرشته اشاره به فرشته خداوند هست که مواردش رو خدمتتون عرض کرد. And there's a lot of good reasons to think this. دلایل خوبی هم هست که بشه اینطور نگاه کرد. Let's read verses 3 to 7 and we'll get a description of this angel that will remind us of things that are connected to God. آیات 3 تا 7 رو میخونم و در اینجا توصیفات بیشتری در رابطه با این فرشته به ما داده میشه و میتونیم ارتباطش رو با خداوند بیشتر ببینیم. و فریادی چنان بلند برآورد که به غرش شیر میمانست و با فریاد او 7 رعد به صدا در آمدند و سخن گفتند. و هنگامی که آن 7 رعد سخن گفتند آهنگ نوشتن کردند. اما شنیدم صدایی از آسمان گفت آنچه را آن 7 رعد گفتند ممحور کن و منویس. آنگاه آن فرشته را دیدم بر دریا و خشکی ایستاده بود. دست راست به آسمان بلند کرد و به او که تا ابد زنده است و آسمان و هر آنچه را در آن است آفریده و زمین و هر آنچه را در آن است و دریا و هر آنچه را در آن است سوگند خورد و گفت دیگر بیش از این تأخیری در کار نخواهد بود، بلکه در آن ایام که 7مین فرشته آهنگ نواختن شیپورش کند راز خدا تحقق خواهد یافت، آنگونه که بشارتش را به خادمان خود انبیا داده است. So some of these descriptions you read have some close similarities to God. برخی از این توصیفاتی که خوندیم شباهت به خدا داره. He comes in a cloud. The clouds are often the way
God makes an appearance. در ابرها یا با ابرها میاد. اینجا میگه جامعی از ابر بر تن داشت. معمولاً ابر سمبولی بود که حضور خدا را نشان می‌داد. It says the rainbow was on his head. بر سرش رنگین کمان بود. This is probably a connection to Ezekiel chapter 1 verses 26 through 28. احتمالاً به حزقیال باب 1 آیات 26 تا 28 where God is described in similar words. جایی که خدا با کلماتی مشابه توصیف میشه. When you read these verses, you are reminded of chapter 1 when there is this same kind of description of Jesus. وقتی که این آیات رو مطالعه میکنیم به یاد آیات باب 1 مکاشفه میفتیم که عبارت‌های نسبتاً مشابه در رابطه با عیسی توصیف شده. You also get this in Matthew 17 where it talks about the transformation, the transfiguration of Jesus, where he has this light, the power of the sun. در متی 17 و در تبدیل هیئت عیسی ما این رو هم می‌بینیم که اونجا هم نوری عظیم و همین عبارات نسبتاً مشابه استفاده میشن. It describes his feet as pillars of fire. اینجا پاهای او به ستون‌های آتشین تشبیه میشه. And again, this is similar language to chapter 1 when it was describing the Son of Man. زبان مشابهی با باب 1 جایی که پسر انسان توصیف میشد هست. You might even make an idea that in Exodus 13, when God led the people through the wilderness, he did so with a pillar of fire. شاید حتی بشه گفت مثل خروج باب 13 جایی که خدا قوم خودش رو در بیابان هدایت میکرد و ستونهایی از آتش در شب اونها رو هدایت میکردند. In verse 3, 10:3, his voice is like the sound of a lion. In Jesus, in chapter 5, is described as the Lion of Judah. در آیه 3 صدای او به غرش شیر تشبیه شده و در باب 5 عیسی به شیر قبیله یهودا تشبیه شده. On the other hand, از طرف دیگه the word angel is never used anywhere else in Revelation to describe anything else other than a created heavenly being. واژه فرشته در هیچ کجای دیگر کتاب مکاشفه بجز برای توصیف یک موجود آسمانی، یک مخلوق آسمانی استفاده نمیشه. And you say, well, yeah, but what about the angel of the Lord in the Old Testament? شاید بگید پس عبارت فرشته خداوند در عهد عتیق چطور میشه؟ I mean, that was a picture of God, and that's a description of God. اون تصویر توصیفی از خدا بود. However, هرچند now that the Son of God has appeared permanently in the flesh, حالا که پسر خدا جسم گشته we don't need an angel to appear on God's behalf anymore. نیازی به حضور یک فرشته یا آشکار شدن یک فرشته از جانب خدا نیست. So I don't think this is Christ. من فکر نمی کنم که این فرشته در باب 10 مسیح باشه. But I agree that the symbolism is very close. اما قبول دارم که این سمبل ها و شباهت ها بسیار نزدیک. So I may be wrong. شاید من اشتباه میکنم. It may be that the angel is described this way because he is representing Christ and speaking on Christ's behalf. شاید به این شکل توصیف میشه این فرشته چون او نماینده عیسی و سخنگو از جانب اوست. And I don't know, so I don't want you to take this as authority, but it might be that this is Gabriel, whose name literally means the mighty one of God. نمیدونم، اطمینان ندارم و به همین جهت نمیخوام که شما مطمئن باشید و از سخن من به شکل یک حرف کاملا دارای اقتدار برداشت کنید. طرز فکر شخصی من اینه که ممکنه، فقط ممکنه که این شخص، این فرشته جبرئیل باشه که معنای لغوی اسم او آن قدرتمند خدا یا آن قوی هست. It's just a reminder of the mystery and the power of the spiritual world that you and I just don't have much access to.
و همه اینها باز تأکیدی بر این حقیقته که عظمت و بزرگی و قدرت جهان روحانی رو توصیف میکنه که واقعا من و شما دسترسی به اون نداریم. Well, it says that he holds a book in his hand. اما اینجا این رو میگه که توماری گشوده در دست داشت. So let's read about that in verses 8 to the end of the chapter. از آیه 8 تا انتهای باب 10 رو میخونم. آنگاه آن صدا که از آسمان شنیده بودم بار دیگر به من گفت برو و آن تومار گشوده در دست آن فرشته را که بر دریا و خشکی ایستاده است بگیر. پس به سوی آن فرشته رفتم و از او خواستم آن تومار کوچک را به من بدهد. فرشته با من گفت این را بگیر و بخور. درونت را تلخ خواهد کرد اما در دهانت چون عسل شیرین خواهد بود. پس آن تومار کوچک را از دست فرشته گرفتم و خوردم. در دهانم چون عسل شیرین بود اما به شکم که فرو بردم درونم تلخ شد. آنگاه مرا گفت تو باز باید درباره ملت‌های بسیار و قوم‌های بسیار و زبان‌های بسیار و پادشاهان بسیار نبوت کنی. Well, there's clearly a connection between chapter 5 and chapter 10. مشخصاً ارتباط واضحی بین باب 5 و 10 وجود داره. Both have the mighty angel as a connection. هر دو فرشته نیرومند رو دارن. And both have this scroll, right? In chapter 5, the scroll was in the right hand of God, and in chapter 10, it's this little scroll that's in the hand of the angel. هر دو تومار رو دارن. در باب 5 این تومار در دست راست خدا بود و اینجا توماری کوچک در دست این فرشته نیرومند. Okay, so you want to read, you're going to want to go read Ezekiel chapter 2, verses 9 and 10. شاید بخواید برید حزقیال باب 2 آیات 9 و 10 رو مطالعه کنید. Because those verses in chapter 10, in Revelation chapter 10, they are very, very closely connected. چون اون عبارات و جملات و آیات در حزقیال و این عبارات در مکاشفه باب 10 به شکل نزدیکی شباهت داره. I mean, it's the same. He has a scroll in his hand. مجدد توماری در دست داره. And he stretches it out to me. دستش رو به سمت من دراز کرد. And it was writing on the front and on the back. بر پشت و روی این تومار نوشته شده. So again, those are very close connections. دوباره عرض میکنم که شباهت‌های خیلی نزدیکی وجود داره. But the scroll of Revelation 5 cannot be opened until the 7 seals are broken. اما تومار باب 5 مکاشفه نمیتونه کاملا باز و آشکار بشه مادامی که مهر هفتم شکسته نشه. All right, so there's a lot of ways we can go with this book. خب خیلی طرق مختلفی میشه به این کتاب نگاه کرد. Maybe it's best to say that the book in chapter 10 is little. It's a little book because it contains the same kinds of content that's in the book, the scroll in chapter 5. توماری که در باب 10 راجع بهش صحبت میشه کوچک خوانده میشه و مقداری از تشابهات آنچه که در اون توماری که در باب 5 دیدیم رو در خودش جای داده. And so it's kind of a summary of what God's going to do in human history. مثل خلاصه ای از آنچه که خدا با تاریخ بشر انجام خواهد داد. Or maybe we could say this, it's a portion. میشه گفت بخشی از اونه. It's the part, it's the important parts of the whole story that we need in chapter 5 in order to continue this vision that John has in chapter 10. یا بخش مهمی هست که ما در روند داستان در باب 5 نیاز داریم بدونیم برای اینکه یوحنا به این داستان ادامه میده و تصویر رو باز به ما آشکار میکنه. So I don't think that the scroll in chapter 10 is the exact scroll of chapter 5. I think it's just a smaller summary of what is in chapter 5. پس من فکر نمی کنم توماری که در باب 10 صحبت میشه همون تومار باب 5 باشه، بلکه شکل خلاصه شده و کوچکتری از اون تومار هست که اینجا دیده میشه. It says that he placed his right foot on the sea and his left foot on the land. در این آیات گفته میشه که این فرشته پای راست خودش رو در دریا
و پای چپش رو بر خشکی میگذاره. This points to the idea that this angel has power or dominion over all of creation. و این ایده رو منتقل میکنه که این فرشته قدرت و اقتدار بر کل خلقت داره. Well, if that's the case, that would be Jesus. اگر این موضوع باشه که خب کسی جز عیسی نمیتونه باشه. But if you don't think it's Jesus, اگر فکر نکنیم که عیسی هست، then this angel represents the one who has authority over all of creation. پس این فرشته تنها نماینده کسی است که تمام اقتدار و قدرت رو در اختیار داره. You should know too that this idea of the sea and the land and the beach, you know, the same picture of the angel with his foot in the sea, the foot in the land. We're going to see this soon with the beast that comes. و همینطور در نظر داشته باشید که این ایده پا بر دریا و خشکی ما خیلی زود دوباره همین ایده رو وقتی که این وحش ظهور کنه خواهیم دید. So it's important because it shows that whoever this individual is, that if it's Jesus, he has authority over the beast, or if it's the angel, he represents the one who has authority over the beast. آنچه که مهمه به خاطر داشته باشید اینه که اگر این فرشته عیسی است که خب عیسی بر وحش اقتدار کامل داره و قدرت کامل، اگر این فرشته نماینده عیسی است، عیسی بر وحش قدرت اقتدار کامل داره. We'll see these beasts in chapter 12 verse 18 and in chapter 13 verse 1. این وحش رو در باب 12 آیه 18 و 13 خواهیم دید. It doesn't really matter to me that we identify the angel that has his foot in the sea and in the sand. به نظر شخصی من چندان حائز اهمیت نیست که ما تشخیص بدیم که این فرشته که یک پاش بر دریا و پای دیگرش بر خشکی هست دقیقاً کی. Because Revelation is about the sovereignty of God. چون مکاشفه در رابطه با حاکمیت خداست. If it's Jesus, then Jesus represents the sovereignty of God as he manages all of the earth and the beasts. اگر این فرشته عیسی مسیح هست که خب خدای حاکم مطلق هست و بر خشکی و دریا و دیوها و وحش اقتدار داره. But if it's the angel who represents Christ, اما اگر فرشته است که نماینده مسیح هست، it's also a reminder that whatever God does, he often uses agents to perform his will. اگر این فرشته نماینده عیسی هست، یادآوری از این موضوع هست که خدا هر آنچه رو که انجام میده در اغلب مواقع از شخصیتی به عنوان یک مأمور اجرا کننده خاص و اراده خودش استفاده میکنه. So God works his purposes through the characters of Revelation. خدا اهداف خودش رو توسط شخصیت هایی که در کتاب مکاشفه مشاهده میکنیم آشکار میکنه و انجام میده. He works through the characters of angels. از طریق فرشتگان. He works through the characters of people. از طریق مردم. He works through the characters of kings, governments. از طریق پادشاهان و دولت مردان. And even the demonic. We've seen that God has used demons in a way to further his purposes. و حتی از ارواح شریر و موجودات شیطانی هم استفاده میکنه برای به جا آوردن اهداف خودش. And so I want that to be a reminder to you that God is always sovereign throughout the entire process of revelation. و میخوام این همیشه در خاطر شما باقی بمونه که در تمام کتاب مکاشفه خدا حاکم مطلق هست. And no matter what interpretive model you choose, we all agree that God is sovereign. و فارغ از این که شما چه سبک تفسیری برای تفسیر کتاب مکاشفه رو باور دارید یا در نظر میگیرید، همه ما به اتفاق نظر به این نتیجه خواهیم رسید و حتما هستیم که خدا حاکم بر همه چیز. Right, we'll look at more of chapter 10 when we return. وقتی که برگردیم دوباره پیش شما بیشتر باب 10 رو با هم بررسی خواهیم کرد.